سرخط مهمترین خبرها: پرونده حمله به کراکوس را در دادگاه حربی بررسی می‌کنند. نامه آمریکا به حکومت تاجیکستان درباره رعایت تحریم‌ها و قضیه دادن خانه به یک زن زاده تاجیکستان. مقامدار روسیه هم دستگیر شد. درود بینندگان عزیز، برنامه نوید بامدادی است با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان. امروز 12 فوریه سال 2025 است. پرونده حمله به تالار کراکوس را که گمانبران اساسی از شهروندان تاجیکستان هستند در دادگاه حربی بررسی می‌کنند. در این باره خبرگزاری تاس با تکیه به مقامات قدرتی روسیه خبر داده است. به نوشته این رسانه، از سبب زیاد بودن شماره گمانبران پرونده در دادگاه سیار بررسی می‌شود. مقامات روسیه درباره کی و در کجا برگزار شدن دادگاه گمانبران حمله به کراکوس رسما چیزی نگفتند. تاس نوشته است که پرونده در یک از دادگاه‌های حربی منطقه غربی بررسی خواهد شد. تحقیق این قضیه خونین اول ماه فوریه به انجام رسیده. به نوشته رسانه‌های روسی، قرار است پرونده ماه مارس به دادگاه رود. به گمان نقشه‌ریزی و کمک به حمله روز 22 مارس سال گذشته به تالار کراکوس زیاد از 20 تن اساساً زادگان تاجیکستان در بازداشت هستند. 4 گمانبر اساسی محمد صابر فیضوف، دلیرجان میرزای فریدون شمس‌الدین و سید اکرم رجب‌علی زاده شهروندان تاجیکستان هستند. اما شکنجه این افراد در روزهای اول بازداشت نگرانی حامیان حقوق و مقامات تاجیکستان را به میان آورد، اما هیچ تحقیق در این باره انجام نشد. ایالات متحده آمریکا در مسئله کار شرکت‌های روسی در تاجیکستان که زیر تحریم هستند به حکومت تاجیکستان مراجعت کرده است. در این باره سلطان رحیم‌زاده، رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری، روز 11 فوریه در نشست مطبوعاتی خبر داد. به گفته رئیس کمیته سرمایه‌گذاری، آمریکا در این نامه از حکومت تاجیکستان پرسیده است که در برابر شرکت‌های روسی که تحریم شدند چه کارها را انجام می‌دهد. رحیم‌زاده جزئیات نامه را آشکار نکرده، تنها گفت مقامات آن را بررسی دارند. بعد از آغاز جنگ روسیه در خاک اوکراین، آمریکا و اتحاد اروپا علیه شرکت‌های روسی تحریم‌های سخت جاری کردند. نمونه آخرش تحریم شرکت گازپروم نفت است که نمایندگیش در تاجیکستان هم فعالیت دارد. خبرنگار رادیوی آزادی روز 11 فوریه هنگام نشست خبری از رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری پرسید که بعد از تحریم آمریکا کار شرکت گازپروم نفت در تاجیکستان چی می شود. سلطان رحیم‌زاده در این باره هیچ شرحی مشخص نداد و تنها اشاره کرد که این سال اول نیست که شرکت‌های روسی تحریم می‌شوند. بیشتر از 80% بنزین و گاز را تاجیکستان از گازپروم نفت می‌خرد و تنها در 6 ماه اول سال گذشته از آن 451,000 تن سوزشوار گرفته است. نگرانی هم از آن است که تحریم‌های آمریکا اگر مجرای گاز و بنزین روسی را به تاجیکستان نبندد هم احتمال کمتر کند. از کمیته سرمایه‌گذاری یک خبر دیگر هم داریم. سال 2024 به اقتصاد تاجیکستان نزدیک 400 میلیون دلار سرمایه مستقیم وارد شده است. این آمار را سلطان رحیم‌زاده، رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری، 11 فوریه اعلام کرد. با گفته رحیم‌زاده، بخش اساسی سرمایه خارجی یا 81% آن به بخش‌های کارکرد و استخراج معدن‌های کوهی راست می‌آید. این مقامدار تاجیک افزود چین، ایالات متحده آمریکا، بریتانیای کبیر، روسیه و قزاقستان از سرمایه‌گذاران اساسی به اقتصاد تاجیکستان در سال گذشته بودند. رئیس کمیته سرمایه‌گذاری افزود حکومت تلاش دارد شرایط سرمایه‌گذاری در کشور بهتر شود. منع شدن سنجش صاحبکاران تا سال 2027 به گفته سلطان رحیم‌زاده یک از این اقدام‌ها میباشد، ولی سرمایه‌گذاران پیشتر از شرایط کار در تاجیکستان از جمله اندازهای بلند در کشور شکایت کرده بودند. عین این شکایت‌ها از زبان سفیران پیشین اتحاد اروپا و روسیه در دوشنبه هم صدا داده بود. کمیته تفتیشاتی روسیه در رابطه با دادن مبلغ خرید خانه به یک زاده تاجیکستان علیه معاون شهردار میتش پرونده جنایتی آغاز کرده است. با گزارش رسانه‌های روسی، این مقامدار شهر میتش به آن متهم می شود که اسناد زاده تاجیکستان تحمیل است آمده و را درست نسنجیده است. یک عیب نسبت معاون شهردار میتش همین است که درآمد تحمیل است آمده و همچنین چگونه در یک خانه زندگی کردن 13 نفر را تفتیش نکرده است. روزی 13 ینور به تحمیل است آمده و زاده تاجیکستان و شهروند روسیه 24 میلیون روبل مبلغ خرید خانه دادند. او مادر 7 فرزند است. اما این خبر در روسیه ناراضگی ملت‌گرایان را به میان آورد و تحمیل سمد را با اتهام قلابی بازداشت کردند. با سبب حامله بودنش او را تا پایان بررسی پرونده آزاد کردند. تحمیل سمد و 14 سال باز شهروند این کشور است و انتظار طفل هشتم می باشد. شهرداری دوشنبه افزایش خانه‌سازی را در پایتخت تاجیکستان از کامیابی‌های خود نامید و گفت این روند امسال نه کم بلکه بیشتر خواهد شد. افزایش بناهای استقامتی در حالی است که
به اطلاع رسمی حالا نرخ هر متر مربع مسکن در پایتخت به حساب میانه $780 بوده، نظر به یک سال پیش $100 گرانتر است. تفصیلات در گزارش علیشیر ظریفی و امیر اسایف. امروزه ما معاونان رئیس شهر دوشنبه شهرداری دوشنبه افزایش خانه‌سازی را در پایتخت تاجیکستان از کامیابی‌های خود نامید و گفت این روند امسال نه کم بلکه بیشتر خواهد شد. وابسته به فوند منزل طبق حسابات‌های پیشنهاد شده 600,000 متر مربع بنا انشاءات از کمیسیون دولتی گذاشته شده است. سال جاری نیز این حجم زیاد می‌شود و کم نه. با بنیاد منزل‌های بلندداشتانه نمود ظاهری آنها نیز به اینوبت گرفته شده برچیدن پنجره‌های تیره‌زای ساکنان با همین هدف بوده است. پنجره‌ای که در بنای بلندداشتانه در تیره‌هاشون نصب شده است باید این مسئله 31 دکتر در مجلس وکیلان خط شب دوشنبه سازمان فنی شهر دوشنبه باید برطرف کنی رشوه‌خوری که در بین تیره‌ها زده شده است. باید این مسئله از سنه بیومی اول آغاز شده علاقه زیادتر از تقریبا 1000 تا شده و بالکن‌هایی که خود صاف بود نمودی ظاهری بینوی ویران میکرد برطرف شده است. تمام ساختمان‌های دعوت کرده و لایحه‌شان پیشنهاد کرده است که از داخل بنا اگر برای بخطر شامل نگه سپیڅن رشوه‌خوری که هست سکته برای بخطر کودکشون میتونن بچسبن. افزایش بناهای استقامتی در حالی است که با اطلاع رسمی حالا نرخ هر متر مربع مسکن در پایتخت به حساب میانه $780 آمریکا یا 8470 سومانی بوده، نظر به یک سال پیش $100 گرانتر است. ساکنان درباره ارزش منزل و دسترسی به آن نظرهای گوناگون دارند. چه دسترسی؟ $300 بود 700 تا شده. چه درست میگه؟ برای ابیکو همش هم تا خوب نیستن. میسوزن نیستن. یک کسی داره چی با نرمال نه سوزه خوبه. یک نداشتگی همش کینه. روز تا روز همی وی ساختمانی زیاد شده است. ما ساکنان خواهش میکنیم که همین نرخ ارزانتر شود که دسترس شود برای مردم که خونه خریده بتونن. نرخ هم برای همین بالا رفته است. به نظر نظام میرزازاده رئیس کمیته ساختمان و معماری، گرانی نرخ خانه از خرج شرکت‌های بناکار و طلبات بازار وابسته است. زندگی در بناهای ناتمام دسترسی نداشتن به عادی‌ترین شرایط به مثل آب و لیفت در بعضی بلند آشیانه‌ها از نگرانی‌های دیگر است که همزمان با افزایش ساختمان بناها بیشتر صدا می‌دهند. با اطلاع رسمی سال گذشته در تاجیکستان زیاده از 1,700,000 متر مربع منزل زیست ساخته شده. نرخ هر متر مربع در سطح جمهوری $705 بوده است. اسرائیل تهدید کرده است که اگر گروه حماس آزاد کردن اسیران را دوباره آغاز نکند حمله ها به نوار غزه از سر گرفته می شوند. در این باره بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل 11 فوریه بعد از جلسه کابینه اظهار نظر کرد. آمریکا و اتحادیه اروپا حماس را سازمان تروریستی می دانند. با گزارش رسانه‌های اسرائیلی در دایره سازش آتش بس قرار بود گروه حماس روز 15 فوریه باز 9 اسیر را آزاد کند. حماس روز 10 فوریه اسرائیل را به نقض سازش آتش بس ایبدار کرده اعلام کرد که روند رهایی گروگان‌ها را باز می‌دارد. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا هشدار داد که اگر همه گروگان‌های اسرائیلی تا نیمروز شنبه هفته آینده آزاد نشوند سازش آتش بس بیکار خواهد شد. رسانه ینت می‌نویسد کابینه بنیامین نتانیاهو این تصمیم دونالد ترامپ را دستگیری کرده است. بر اساس سازش آتش بس که نیمه دوم ماه ژانویه آغاز شد قرار بود گروه حماس 33 اسیر اسرائیلی را آزاد کند. در عوض اسرائیل باید حدود 2000 زندانی فلسطینی را رها می‌کرد. مرحله اول سازش برای 42 روز پیش بینی شده است. بخش یک روز تاریخ است که مهمترین تحولات تاریخی در روز 12 فوریه را فرا می‌گیرد.
12 فوریه سال 1955 شورای وزیران SSSR قرار تأسیس پایگاه کیهانی بیکنور را در خاک قزاقستان قبول کرد. این پایگاه مهمترین مکان برای آزمایش‌های کیهانی اتحاد شوروی، پرتاب موشک‌های بین قاروی بولدار و ماهواره‌ای و هم مکان نخستین پرواز انسان به کیهان در سال 1961 گردید. بعد پاشخوری شوروی هم بیکنور چون یکی از مرکزهای آموزش کیهان نقش مهم می‌بازد، روسیه بخشی از آن را به اجاره گرفته است. 12 فوریه سال 1990 در پی آوازه‌های بی‌اساس از سرپناه دادن دوشنبه به گریزه‌های ارمنی در مرکز دوشنبه نمایش‌های اعتراضی برپا شد که به زودی به بی‌نظمی و برخورد با نیروهای قدرتی تبدیل شد. دوام 5 روز این بی‌نظمی‌ها 26 کس کشته شد و این حادثه‌ها را عملاً چون مرحله اول جنگ برادرکش ارزیابی می‌کنند. برخی تاریخ‌نگاران میگویند حادثه‌های بهمن ماه سال 1990 یک اغوای تشکیل شده KGB شوروی بود که علیه نیروهای استقلال‌خواه و مخالف حکومت وقت روانه شد. 12 فوریه سال 1960 نویسنده عزیز تولد شده است که تمام ایجادیاتش را برای کودکان تاجیک بخشیده است. مؤلف ده‌ها اثر از جمله خندانه، قصه پیرمرد تاجیک و سرلشکری مغول بهار آمد. سال 2022 با جایزه دولتی تاجیکستان به نام ابو عبدالله رودکی قدردانی شده است. او گفته است ادبیات بچگان تاجیک از زمانه عقب مانده است. بچه‌ها امروز با تکنیک و تجهیزات سر و کار می‌گیرند. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی تا 116 سامان ارزش دارد. 100 دلار آمریکایی باشد به 1085 سامان برابر است. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، این آخرین بخش در برنامه نوید بود. تا برنامه‌های بعدی، خدا نگهدارتان.